بسم الله الرحمن الرحيم. ده سبيلي مادري فيديو در مورد مراحل انكشافية نباتات در مورد انكشاف نباتات بحث میکنیم. بتعقیب درسای قبلی که قبلا در درسای قبلی در مورد نمو و انکشاف نباتات بحث کرده بودیم و گفتیم که نمو یک چیزی است که اندازه‌گیری میشه، یعنی قابل اندازه‌گیری است و انکشاف یک پروسه است که او کیفی است یا توصیفی است، بمانه که اندازه‌گیری نمیشه ولی از کیفیتش از تغییرات که در نبات می قابل دید است و دیده میشه، یعنی حس میشه، انکشاف و دیده میشه. ولی نمو چیز است که قابل اندازه‌گیری است، یا به توسط اندازه کردن، وزن کردن یا بسیاری فاکتورهای دیگه میتونیم که اندازه نمو رو در نبات یا در یک موجود زنده تعیین کنیم که در موردش گفتیم. گفتیم که نمو خودش در نتیجه عموما در تمام موجودات زنده در نتیجه انقسام حجروی سلویژن به وجود می، یعنی عموما دو یا سه نوع نمو وجود داره، دو نوع نمو وجود داره در موجودات زنده. یکی از کس یک نوعش کس در نتیجه انقسام حجروی سلویژن به وجود می، نوع دومش کس در نتیجه تجمع محتویات داخلی حجره یا ازدیاد حجم و تراکم مواد داخلی حجرات کس در نتیجه زو به دست می وجود می، بمانه که در داخل حجره کس مواد داخلی حجره یا پروتوپلازم یا عموما سایتوپلازم محتویات زیاد میشه، به جای از که حجره تقسیم شده حجرات نو به وجود می، اما حجرات قبلی کس اندازهش زیاد میشه، حجم زیاد میشه و سبب وجود آمدن نمو میشه. که در مورد نمو گفتیم و انکشاف گفتیم که به شکل موازی با نمو یا پروسه نمو به وجود می. زمو شروع حیات یا شروع زندگی یک موجود زنده که از یک حجره که به نام زایگوت یاد میشه، از حالت زایگوتیک وقتی که نموی ازی شروع میشه از حالت ساده طبیعی است که به حالت پیچیده تغییر میخوره، یعنی از حالت زایگوت به امبریو تبدیل میشه، یعنی از حالت یک حجروی به حالت کتله از حجرات که به نام امبریو جنین یاد میشه تبدیل میشه. بعدا جنین باز در نباتات عموما 6 مرحله انکشافی داره که از اون 6 مرحله انکشافی تا که خود جنین تبدیل به یک نبات بسیار کوچک میشه که دارای پلیمول است، دارای رادیکال است، دارای کوتیلودون هست. وقتی که به او حالت میرسه تقریبا 6 دوره را سپری میکنه که خودش مراحل انکشافی است، یعنی 6 مرحله انکشافی در خود حالت جنینی امبریونیک هم سپری میشه یا تیر میشه که کلش بمانای انکشاف یاد میشه، یعنی از حالت ساده به حالت پیچیده رفتن، از حالت ساده به حالت متکامل رفتن، یعنی حالت که شکل نبات اصلی و اخیره و شکل نباتات پخته یا میچ و میگیره برای خود. این پروسه کلش و تغییرات کلش به نام انکشاف یاد میشه، ولی عامل اصلیش به وجود آمدن پروسه سلویژن انقسام حجروی است در حجرات، در انساج مریستماتیک، در حجرات مریستماتیک نباتات که در جنین حجرات مریستماتیک وجود داره و حجرات مریستماتیک که اسو انقسام میکنه، در نتیجه انقسامش حجرات به توسط عملیه دیفرنشیشن یا تفریق پذیر میشه و انساج حجرات بادیره در داخل جسم نبات جنین نباتی به وجود می و سببش میشه. در اینجا مراحل انکشافی نباتات را مورد بحث میگیریم، ای که کدام پروسه ها کدام تغییرات که در زندگی نباتات در طول زندگی یا طول حیات نباتات در جسمش در مورفولوژی و آناتومیش به وجود می و به وقوع میپیونده، کدام هایش مربوط انکشاف است. عموما تمام تغییرات که در حجم، در مورفولوژی، در آناتومی به وجود می و از حالت قبلی به حالت بعدی تغییر میخوره من به نام انکشاف یاد میشه. کلش انکشاف است، ولی سبب اصلی از این انکشاف که است نمو انقسام حجروی سلویژن است، این نمو است. معمولا نمو را باز میکنه و زمینه را مساعد میکنه به انکشاف یا به پروسه های انکشافی. از خاطر میخوایم که در مورد مراحل انکشافی نباتات بحث کنیم که مراحل شاید با مراحل انکشافی حیوانات تغییر بکنه و اون مراحل انکشافی که در حیوانات مطالعه میشه و در نباتات مطالعه میشه 100% مشابهت نداره، ولی عموما این پروسه که است مشابه است. عموما علمی که رشته که انکشاف موجودات زنده را مطالعه میکنه به نام دیولپمنتال بیولوژی انکشافی یاد میشه
معمولا هم در حیوانات هم در نباتات. باز دیولپمنتال بیولوژی یا بیولوژی انکشافی که است بنا بر نوعیت موجود زنده نام اختصاصی اون موجود زنده بر خود میگیره. اون گروه مثلا بیولوژی انکشافی که انکشاف نباتات را تحت مطالعه قرار میگیره و رو مطالعه میکنه به نام پلنت دیولپمنتال بیولوژی یا بیولوژی انکشافی نباتی یا بیولوژی انکشافی نباتات به این نام یاد میشه. یا انیمال دیولپمنتال بیولوژی یا هیومن دیولپمنتال بیولوژی یعنی بیولوژی انکشافی که انکشاف انسان را در مورد بحث قرار میگیره که تفاضل العلوم به نام دیولپمنتال بیولوژی یا بیولوژی انکشافی یاد میشه که تغییرات که در حالت جنینی به وجود میاد. یعنی تقریبا وظایف دیولپمنتال بیولوژی مشابه داره با ایمبریولوژی یا جنینشناسی حیوانی یا جنینشناسی نباتی. حال می به مرحله اولی که در شروع زندگی یک نبات به وجود می و مرحله انکشافی شمرده میشه به نام امبریوجنیسیس یاد میشه. یعنی پروسه امبریوجنیسیس معنای خود امبریوجنیسیس امبریو به معنای جنین است و جنیسیس به معنای تولید کردن یا به وجود آوردن. یعنی معنای خود کلمه امبریوجنیسیس کسی است که چگونه جنین در نباتات به وجود میاد. یعنی کدام زمینه هست که بعد قبل از اینکه جنین به وجود بیاد در جسم نبات فراهم شود در نباتات والدینی کدام زمینه ها باید مساعد شود و کدام امکانات باید فراهم باشه و بعدا که جنین وقت که به وجود میاد جنین چگونه باید به وجود بیاد و چگونه زنده میمونه پروسه های زندگیش چه رقم تداوم پیدا میکنه تا که به یک نباتی که متکی به خودش به ولد برسه کدام تغییرات طی میکنه. تمام پروسه هاش به نام امبریوجنیسیس یاد میشه. یعنی مرحله امبریونیک است یا مرحله جنینی است که خودش یکی از مراحل انکشافی است ولی در اینجا نمو که از اساس انکشاف مانده مثل که در سایر پروسه های انکشافی نباتات نمو اساس و تهداب به انکشاف رو میمانه و تهداب گذاری میکنه. در اینجا اگر نمو نباشه و سل دیویژن یا اقسام حجری نباشه گمیت ها تولید نمیشه در درخت پدری درخت مادری در درختی که اونجا نباتات به وجود میاد در اونجا گمیت های مذکر و مؤنث تولید نمیشه. یعنی ما میفهمیم که گمیت های مؤنث مذکر در نباتات تولید میشه. یعنی وقتی که نباتات به طریقه سکشوال ریپرودکشن یا تکثر زوجی تکثر میکنه در صورت باز مجبور است که گمیت های مذکر و مؤنث تولید شه. نباتات یعنی تخمه یعنی اوم و ایگ یا پولینگ گرین یا دانه گرده یعنی فیمیل گمیتوفایت و میل گمیتوفایت باید تولید شود ولی به طریقه اسکشوال ریپرودکشن یا غیر زوجی مگر نباتات تولید نسل میکنه و تکثر ریپرودکشن میکنه در صورت هم برای نمو هم نیاز است ولی برای انکشاف هم. به طور مثال اگر ما قلمه درخت را بگیریم مثلا درخت شنار که معمولا به شکل قلمه تکثر میکنه گروه بگیریم در جای رو غرس کنیم در حالت بسیار ابتدایی قرار داره ولی جنین نیست یک قسمت ساقه درخت گرفتیم که انساج مختلف در اینجا وجود داره که در خود می یک برانچ یک قسمت ساقه را گرفتیم و در زمین رو غرس کردیم این بالای ازی پندک های نمویی به وجود میاد که در اونجا انساج مریستماتیک وجود داره و بالاخره نمو میکنه و سبب به وجود آمدن یک نبات متکامل و یک درخت میشه که اون مراحل انکشافی را که این نباتات طی میکنه تقریبا بدون مراحل جنینیش سایر مراحل دیگر را طی میکنه. مثلا در این جرمینیشن نیست که اینجا باز تخم جرمینیشن یا صفر شدن است که یک خودش یک مرحله انکشافی است. فقط یک قسمت ساقه است که این مراحل یک وقتی را طی کرده و فعلا قسمت شورت ستام است تبدیل میشه به نبات متکامل. در هر جایی که حجرات تقسیم میشه حجرات نمو میکنه محتوای داخلی زیاد میشه نمو صورت میگیره طبیعی است که اینجا انکشاف هم صورت میگیره و بعض وقت تو میباشه که انکشاف در مغایرت و تخریزی ژنتیکی یک موجود زنده صورت میگیره که در صورت باز به نام تومور یاد میشه. یعنی نمو که صورت گرفت سل دیویژن یا اقسام حجروی صورت گرفت یک کتله حجرات تجمع میکنه که او کتله حجرات غیر قابل توقع است به این معنی که در قسمت اگر جسم انسان رو فرض کنیم مثلا در قسمت چشم یک انسان در قسمت بینی یک انسان در قسمت سایر قسمت های جسمش یک تومور به وجود میاد
برجستگی پیدا میکنه که خودش اصلا مطابق مورفولوژی جسم انسان نیست، مطابق ترکیزی ژنتیکی یا پلانی یا نقشه ژنتیکی جسم انسان نیست. نباید یک چیز در بالای جسم انسان باشه، ولی نمو صورت گرفته. در اینجا نموی غیر نرمال یا ابنرمال گروت، نموی غیر نرمال صورت گرفته، بمونه که انقسام حجرات که بدون کنترل انجام شده یک تومور رو به وجود آورده که خودش انکشاف صورت گرفته، ولی انکشاف غیر نرمال یا اگر حتی تو گفته میتونیم که یک انکشاف نیست، از خاطر از اینکه انکشاف پروسه است که یک موجود زنده را از حالت ساده به حالت پیچیده، از حالت ناتکمیل شده به حالت تکمیل شده راهنمایی کنه، در حالی که تومور خودش حالت غیر نرمال است، حالت است که با مورفولوژی جسم انسان، با آناتومی جسم انسان نظر به نقشه ژنتیکی و جنوم حجرات انسان که اصلی تطابق یا مطابقت نداره. از او خاطر بعض وقتی تو این پروسه هم در جسم موجود زنده به وجود میاد، ولی معمولا نمو که زمینه ساز انکشاف است و انکشاف تغییر حالت ساده به پیچیده است که به معنای اونتوژنی یا تکامل انفرادی هم خوانده میشه، به معنی که پرده تکامل میکنه، از حالت بسیار کوچک به حالت متکامل تبدیل میشه که این پروسه به نام تکوین یا نمو انکشاف انفرادی یا اونتوژنی یاد میشه که بعد انکشاف قبیلوی یا فیلوژنی تفاوت داره. حال میایم به مرحله امبریوجنسیسی که در امبریوجنسیس کدام مسائل شامل میشه؟ در این مرحله انکشاف و مرحله اساسی و حساسی انکشافی نباتات. اول میایم در اینجا چیزی که میبینیم پروسه های مختلف است و مراحل مختلف را اینجا میبینیم. اول پروسه است که به نام پری امبریونیک پریود یا مرحله است که به نام پری امبریونیک پریود یاد میشه. این مرحله قبل از جنین است، این مرحله زایگوتیک است، وقتی که جنین اول از وقتی که القا صورت میگیره، پرتلایزیشن صورت میگیره، یعنی پیوست شدن، یکجا شدن حجرات جنسی دانه گرده و تخمه صورت میگیره، این حجرات جنسی پیوز میشه. در این صورت این عملیه خودش به نام القا یاد میشه که معمولا در نباتات گلدار یا انتوفایتا القای مزایپ یا دبل پرتلایزیشن صورت میگیره. بعد از القای مزایپ یا دبل پرتلایزیشن معمولا یک حجره وجود میاد، دو حجره یک جای میشن که دارای هسته این کروموزومی است. هر دو هسته این کروموزومی که یک سیت کروموزوم ها را از جنس مذکر و یک سیت کروموزوم ها را از جنس مؤنث آورده و هر دو یک جای میشه، یک هسته دو این کروموزومی را یا هسته دیپلوید وجود میاره، یعنی این جمع این دوین یا هیپلوید جمع هیپلوید دیپلوید، یعنی حالت دیپلویدی رو به خود میگیره که حجره به نام زایگوت یاد میشه، یعنی حجره که حجره جسمی است ولی از حجرات جنسی از اتحاد یا از پیوستگی از یکجای شدن حجرات جنسی به وجود آمده و او حجره یک حجره که بود حجره جنسی جنس مؤنث بود، حجره دیگه که بود حجره جنسی جسم مذکر بود، هر دو یک جای میشه و یک ترکیب نوی ژنتیکی را که به نام ژنتیک ریکامبینیشن یاد میشه، یعنی یک تنوع نوی ژنتیکی را، ترکیب نوی ژنتیکی را یا باز ترکیبی یا ریکامبینیشن نوی ژنتیکی را به وجود میاره. از خاطر از اینکه نمی برای هر خصوصیت عموما به شکل عمومی برای هر خصوصیت دو فاکتور وجود داره که نیمی از این فاکتورها از یک والد، نیم فاکتورهای دیگه از دیگه والد به وجود میاد، در زایگوت یک جای میشه. زایگوت در حقیقت محل تجمع فاکتورهای ژنتیکی پدر و مادر یا هر دو والد یا جنس مذکر و مؤنث است که بعداً بنابر یا در مطابقت با قانون غالبیت و مغلوبیت خصوصیت را به وجود میاره، تظاهر خصوصیت در نباتات به وجود میاره که عموما در پری امبریونیک پریود یا مرحله قبل از امبریونیک در اینجا زایگوت به وجود میاره، ولی طبیعی است وقتی که زایگوت به وجود میاره عملیه القای فرتیلایزیشن باید صورت بگیره و عملیه القای فرتیلایزیشن هم میفهمیم که یکجای شدن گمیت مذکر با گمیت مؤنث است. گمیت مذکر در نتیجه عملیه مایکروسپوروجنیسیس در مایکروسپورانجم در قسمت انتر حالات تسکیری نباتات تولید میشه
که در عمله که از خودش این حجرات دانای گرده یا گمیت هم ذکر که از خود این کروموزومیست و از توستعمله مایکروسپوروجنیسیس از حجرات مادری دانای گرده یا مایکروسپور مادر سیل که دوین کروموزومیست حالت دیپلاید داره توستعمله میوسیس تولید میشه این دو میوسیس این پرست میوتیک دیویژن و سکند میوتیک دیویژن میوس اول و میوس دوم بالش تطبیق میشه و بعد از اون از یک حجره 4 حجره این کروموزومی به وجود میاد که 4 حجره از یک است در جنس مذکر این وقتی که دانه گرده گمیت مذکر در نباتات تولید میشه تبدیل میشه به دانه گرده یا به پولینگ گرین تبدیل میشه وقتی که پولینگ گرین یا دانه گرده تبدیل میشه در اینجا در خود دانه گرده هم مرحله انکشافی وجود داره این انکشاف صورت میگیره انکشافش درست که وقتی که نو میکروسپور تولید میشه از میکروسپور مادر سیل ساده است نابالغ است ناپخته است یعنی توانایی القا را نداره در اینجا باز تغییرات میاد در دیوار حجرویش بالا دیوار حجرویش یک پوش وجود میاد که به نام اسپوروپولونین یاد میشه یعنی مواد کیمیایی است که خود دانه گرداره که یک حجره زنده است یک حجره است یک گمیت است این محافظت میکنه در مقابل تغییرات محیطی در مقابل القلی در مقابل تیزاب در مقابل سایر پارت های مایکروارگانیسم ها محافظت میشه که دارای پوش است پوشش دو پوش داره به نام اگزین و اینتین و در داخلش باز انقسام حجروی میتوسیس صورت میگیره که خودش یک پروسه انکشافی است که سه حجره در داخلش به نتیجه عملیه میتوس موجود میاد یک حجره به نام تیوب سل یاد میشه دو حجره دیگهش به نام اسپرم سل اسپرم نیوکلی یاد میشه وقتی که سه حجره در داخل وجود آمد و توسط اسپوروپولونین توسط پوش اگزین و انتین احاطه شد دو صورت به نام میل گمیتوفایت یا به نام دانه گرده یا پولینگ گرین یا مایکروسپور یاد میشه توانایی القا کردن گمیت مونس را داره و گمیت مونس هم در داخل پیمیل در داخل دستگاه جنسی گلهای مونس تولید میشه در میکروپیل تولید میشه در تخمدان اینجا من قسم در میگاسپور مادر سیل که حجره دوین کروموزومی است در اینجا انقسام میوسیس صورت میگیره و پس از انقسام میوسیس 4 حجره به وجود میاد که 3 حجرهش دیگریدیشن میکنه از بین میره یک حجره از که است و باقی میمونه که در حجره باز تغییرات بعدی باز به وجود میاد که تغییراتش که است تقریبا 3 بار میتوسیس عملیه میتوسیس صورت میگیره در میتوسیس اول یک هسته که در داخل حجره وجود داره به دو هسته تقسیم میشه باز در مرحله دیگه هسته ها به قطب‌ها حرکت میکنه در میتوسیس دوم هر هسته که در قطب وجود داره به دو هسته دیگه تولید میشه یک حجره داره 4 هسته میشه بعدا با میتوسیس سوم مواجه میشه میتوسیس بدون سایتوکینیسیس بدون اینکه سیتوپلازم تقسیم شه خود حجره در داخل یعنی عملیه کاریوکینیسیس فقط یعنی عملیه میتوسیس از دو قسمت ساخته شده داره دو مرحله است که به نام کاریوکینیسیس یعنی انقسام هسته میشه و به نام سایتوکینیسیس یعنی انقسام سیتوپلازم میشه اینجا معمولا در وقت تولید گمیت ها فقط انقسام کاریوکینیسیس انجام میشه و صورت میگیره انقسام سایتوکینیسیس معمولا صورت نمیگیره بعد از مرحله سوم میتوتیک حجره گمیت نباتی یعنی میگاسپور که است دارای 8 هسته است که بعدا تنظیمات در داخلی صورت میگیره بیمونه که 3 هسته در قطب باقی میمونه یک هستهش به طرف داخل حرکت میکنه 3 هسته در قطب دیگه باقی میمونه یک هسته به طرف داخل حرکت میکنه که هسته دو هسته که از تمام هسته این کروموزومی دو هسته در وسط میگاسپور یا حجره یک جمع میشه و یک هسته دو این کروموزومی را دیپلوید به وجود میاره که به نام سکندری نیوکلیوس یاد میشه هسته دومی یاد میشه دو این کروموزومی است و در قسمت بالای خود میگاسپور یا امبریو ساک یا فیمیل گمیتوفایت سی هسته وجود داره که به نام انتیپودال سیلز یاد میشه یا انتیپودال نیوکلیوس یاد میشه و بدون یوزوپاس در قسمت قاعدهش باز سی هسته وجود داره که دو هستهش که از به نام سینرژیت سیلز یاد میشه یا بیوزوپاس و یک هسته دیگه که در وسط وجود داره به نام اگ یاد میشه که این کروموزومی است و بعدا در وقت القای مذایب وقتی که بالای استیگما یا قسمت بالای کارپل دانه گرده قرار میگیره تیوب نیوکلیس یا هسته تیوبیک است پولین تیوب یا تیوب گرده را به وجود میره تیوب گرده میرسه به قسمت قاعده پیمیل گمیتوفایت یا میگاسپور امبریو ساک و
دو هسته که است، هسته اسپرمی، هسته های اسپرمی هر دویش یکی پای دیگه، یکی به تقریب دیگه حرکت میکنه در تیوب و می به تخمه یا به میلگ میتوپایت می در اینجا دو بار القا صورت میگیره. یک القا در نتیجه یک القا که است اندوسپرم بوجود می و نتیجه دیگه القا که است زیگوت یا جنین بوجود می که معمولا اندوسپرم در نباتات در انجوسپرم ها که است اندوسپرم دیپلوید است ولی در جیمنوسپرم ها که است اونجا هیپلوید است. از خاطر اینکه اونجا اندوسپرم که است یعنی حجرات که از اندوسپرم تولید میشه و تشکیل میشه و القا نمیشه بدون القا، بدون از اینکه با گمت دیگه یک جای با حجره کروموزومی دیگه یک جای انکشاف میکنه. اندوسپرم در وجود میاره که او خودش این کروموزومی است و حالت هیپلوید را داره. خب بعدا وقتی که زیگوت وجود بیاد در زیگوت اون تغییرات وجود میاد، یعنی خودش یک حجره است بعدا انقسام حجروی در اینجا رخ میده در زیگوت که حالت امبریونیک پریود را یا مرحله امبریونیک پریود را وجود میاره بیمونه که زیگوت تبدیل به امبریو میشه. معمولا در نباتات در بعضی نباتات در 4 روز این کار به صورت میگیره. در روزهای وقتش که است تفاوت داره در نباتات مختلف که از حالت زیگوت به حالت امبریو تبدیل میشه، یعنی از حالت یک حجروی به حالت کتلوی حجرات تبدیل میشه که اونم امبریونیک پریود میشه. وقتی به حالت امبریونیک پریود تبدیل شد در این صورت باز حجرات که امبریو ساخته شده یا جنین ساخته شده دیپرنتیشن میکنه، یعنی در اینجا یعنی حجرات وقتی دیپرنتیشن میکنه که از نگاه نموی خود را تکمیل کرده. تمام محتویات داخلی حجرات که است ارگانیل ها که است کلش پراس تکمیل است و به حالت رسیده که وظیفه خود را بگیره، وظایف اختصاصی خود را و بتونه که وظایف اختصاصی خود را در پالوی وظایف عمومی وظایف اختصاصی را انجام بده. معمولا وظایف عمومی حجرات دو نوع وظایف داره که وظایف عمومی است، وظایف اختصاصی است. وظایف عمومی که است وظایف عمومیش مثلا ریسپیریشن تنفس حجروی است که وظیفه عمومی است. تمام حجرات مجبور است در پالوی که وظایف اختصاصی خود را انتقال مواد را یا بسنتز مواد را یا تجزیه مواد را که انجام میده در پالوی زو. بعد تنفس حجروی را خاطر تولید انرژی برای کارش برای حالت دینامیکش باید انرژی موجود باشه باید انجام بده. وظایف عمومی را وظایف اختصاصیش مربوط به موقعیت حجره و شکل مورفولوژی حجره میشه که حجره مربوط کدام نسج است مطابق از او میتونه که وظایف اختصاصی خود را انجام بده. وظایف اختصاصی این وقت که حجره توانایی وظایف اختصاصی را پیدا کرد میگیم که دیپرنتیشن یا تفریق پذیر شده یا عملیه دیپرنتیشن یا تفریق پذیری انجام شده صورت گرفته. وقتی که حجرات دیپرنتیشن کنه یا تفریق پذیر شده صورت باز حجرات نباتی انقسام نمیکنه، یعنی تقسیم نمیشه. فقط استثناء بعضی حجرات موجود است که پس از پروسه دیپرنتیشن دوسوت دی دیپرنتیشن پس به حجرات مستماتیک تبدیل میشه که در وجوه قبلی یک جای برش اشاره شده بود. حجرات که در نموی ثانوی در نموی دومی حجرات کارتکسی ساقه میتونه که پس تبدیل شده به حجرات نمویی یا مستماتیک. در اینجا باز کارتکس دو میره و کارک را تولید میکنه، نسج کارک را وجود میاره کار یعنی بعدا میتونه که باز تبدیل به انساج مستماتیک شد. ولی معمولا تمام حجرات توانایی را نداره، فقط حجرات پرنشیمایی میتونه که حجرات نسج پرنشیما در نباتات میتونه که توسط عملیه دیپرنتیشن تبدیل شود به حجرات مستماتیک نسلات دائمی پرمننت تبدیل شود به مستماتیک امبریونیک. و بعدا وقتی که دیپرنتیشن صورت بگیره از خاطر ازی که در موجود زنده وقتی که دیپرنتیشن صورت میگیره اگر موجود زنده باشه که سازمان جسمیش یا سازمان یافتگی جسمیش به سوی نسیجی رسیده باشه، یعنی در تیشو لیول ارگانیزیشن قرار داشته باشه، در اونجا باید انساجم وجود میاد. وقتی که در یک موجود زنده دیپرنتیشن در حجرات صورت میگیره ولی یک از پایینتر از تیشو لیول ارگانیزیشن یا از سازمان نسیجی است و از صورت انساج وجود نمیه. در نباتات عالی در حیوانات عالی که از انساج ساخته شده معمولا وقتی که کلمه دیپرنتیشن میشنویم در پالویش حتما عملیه هیستوجینیسیس هم صورت میگیره بیونه که انساج هم وجود میه، یعنی انساج مختلف از حجرات دیپرنشیتد میه، یعنی هیچ نسل وجود نداره که حجرات از دیپرنشیشن نکرده باشه یا دیپرنتیشن نکرده باشه و تفریق پذیر نباشه
حجرات که وقتی که تفریق پذیر شود باز تقسیم میشه به انساج مختلف را به وجود میاره. وقتی که انساج به وجود میه معمولا در نباتات علی در حیوانات معمولا در پالویش ارگان و جنسیس یا به وجود آمدن ارگان ها و اعضا هم به وجود میه. بمانه که در نبات اعضا به وجود میه یا رادیکال به وجود میه، پلیمول به وجود میه در جنین که زود پلیمول یا رادیکال کس نساقه جنینی و ریشه جنینی بعدن باز اپیکال شورت مرستم و اپیکال روت مرستم به وجود میه و بالاخره شورت سیستم و روت سیستم زو به وجود میه. این ساقه به سیستم ساقی به وجود میه و سیستم ریشه‌ای روت سیستم به وجود میه. اینکه خودش امو تغییراتی بود که در حالت جنینی یا در حالت امبریونیک یا امبریو جنیسیس در جسم نباتات صورت میگیره و یا هم واقع میشه. این تغییراتی بود و ایره به شکل دیگه در پایین نوشته کده اصلا نمی تغییرات است ولی با کمک تفاوت ها که ما بینش موجود است ایره در پایین نوشته شده. گفتم که در حالت امبریونیک در حالت امبریوجنیسیس فرتیلایزیشن صورت میگیره، این القای صورت میگیره که به نام دابل فرتیلایزیشن یاد میشه معمولا در انجیوسپرم ها. و بعد از دابل فرتیلایزیشن این چیزی که بوجود میاد دو چیز بوجود میاد که یکی زایگوت است و دیگهش کس اندوسپرم است. اندوسپرم زایگوت چیز است که تولید اصلی عملیه فرتیلایزیشن است که باید بوجود به از خاطر زو فرتیلایزیشن یا عملیه القا صورت میگیره و تکثر صورت میگیره معمولا در موجودات زنده و معمولا در نباتات. ولی اندوسپرم از خاطر از اینکه مو جنین یا مو امبریو یا مو زایگوت که وجود میاد در نباتات باز وضعیت درست که معمولا وقتی که تخم تولید میشه این تخم یک پوش یک صندوق است که در اون جنین نگهداری میشه یا امبریو در اونجا نگهداری میشه و باز با رکود یا ویتامین سی یا با وقفه نمویی و وقفه انکشافی مواجه میشه که در اون وقفه باید مواد غذایی برش موجود باشه که اون مواد غذایی باید برش برسه و فراهم شه که توسط اندوسپرم معمولا فراهم میشه و آماده میشه و در خودش از خاطر اندوسپرم تولید میشه. در القا که زایگوت وجود میاد و پس اندوسپرم یا مواد غذایی وجود میاد که به نام اندوسپرم دیولپمنت یاد میشه مرحله. یعنی اندوسپرم که انکشاف میکنه. اندوسپرم ها که هم اشکال مختلف را در نباتات مختلف داره. اندوسپرم خودش به نام مواد غذایی یاد میشه ولی در نباتات که شکل ازی مورفولوژی ازی و اون فیزیولوژیش یک چیز است ولی مورفولوژیش که است در نباتات مختلف میشه که مختلف باشه. پس او باز سید دیولپمنت یا انکشاف تخم است که تخم انکشاف میکنه. این وقتی که زایگوت وجود آمد در نباتات بعض از زایگوت به امبریو یا جنین تبدیل شد در اونجا دیفرنشیشن صورت گرفت باز هیستوجنیس صورت گرفت باز ارگانوجنیسیس صورت گرفت. بعد از ارگانوجنیسیس مثل حیوانات میتونست که به شکل مسلسل متنمو انکشاف کنه و بالاخره تولد صورت بگیره و تبدیل شود به بالاخره به یک موجود زنده ولی بدون تسلسل بدون وقفه. در نباتات وقفه بوجود میاد وقتی که امبریو تولید بوجود آمد وقفه بوجود میاد که وقفه میشه که خود در وقفه بعد جنین حفاظت شود مواد غذایی باید برش برسه و از خاطر از اینکه تخم نباتات یا خود جنین نباتی در یک حالت در یک جای موقعیت داره که اونجا او اسید پذیر است زیاد از خاطر شرایط از فاکتورهای ناگواری محیطی از شرایط ناگوار و ناپسند محیطی هم باید دور باشه. از خاطر در تخم میفته میشه و تخم میتونه که را حفاظت کنه. یعنی تخم خودش در حقیقت یک چیزی است که جنین حفاظت میکنه و تخم از 3 قسمت ساخته شده که امبریو جنین است، سید کود و اندوسپرم است و عموما بعض تخم‌ها که بدون اندوسپرم است که نان اندوسپرمیک سید یاد میشه بنابراین نان اندوسپرمیک یا ایگز البومینوس سید یاد میشه. معمولا بعض تخم‌ها که هست قسمت زیاد تخم‌ها که هست اندوسپرمیک است اندوسپرم داره که به نام البومینوس سید یا به نام اندوسپرمیک سید زیاد میشه یا تخم‌های اندوسپرمی داره اندوسپرم که خودش جنین در حقیقت توسط تخم حفاظت میشه. تخم پس انکشاف یک ساختمانی است که جنین حفاظت میکنه و پروت دیولپمنت میوه است که میوه به وجود میوه خودش در حقیقت یک تخمدانی است که تبدیل شده انساجش میتوس کرده و تبدیل شده به میوه
این تخمدان تبدیل به میوه میشه که در داخلش تخم وجود داره. تا یک وقت می باشه و میوه که باز تفاوت داره که در قسمت بوتانی خوانده میشه. این میوه مختلف وجود داره. معمولا از طرف مردم به نام میوه خشک و میوه تازه شناخته میشه. اینجا عموما به 3 نوع تقسیم شده. این میوه وجود میه و بالاخره پس از انکشاف میوه یا به وجود آمدن میوه دورمنسی یا رکود است که تخم، این وقت که میوه به وجود آمد و میوه یاد شد که قسمت میوه نبات که از قسمت میوهش توسط حیوانات خورده شد، تخمش باقی میمانه و یه طور است که خودش به زمین وقتی که افتید یا میفته و به خاک راه پیدا میکنه. قسمت میوهش توسط میکروارگانیسم ها تجزیه میشه و تخمش از خاطر اینکه یک پوست سخت داره، مواد چوبی است، تجزیه اگر شما داخلی وقت میتونه که دوام پیدا کنه. از خاطر داخل وقت باقی میمونه و با رکود یا با دورمنسی مواجه میشه. تخم ها که هم وقت رکودش و عمر خود تخم ها که تفاوت داره. این تخم های مختلف است که این از نگاه خود وقت ازی یا لایف سپین ازی که از تقسیم شده، این به 3 گروپ تقسیم شده. در سال 19 8 کسی بود که به نام ایوارت یاد میشد، یک دانشمند بود. او تخم ها را، تمام تخم های نباتات تخمدار را به 3 گروپ یا به 3 کاتگوری تقسیم کرده که به نام مایکروبیوتیک سیریز یا تخم های مایکروبیوتیک یاد میشه، به نام میزوبیوتیک سیریز یا به نام تخم های میزوبیوتیک یاد میشه، به نام ماکروبیوتیک سیریز یا به نام تخم های ماکروبیوتیک یاد میشه. معمولا تخم های مایکروبیوتیک را این نام را، این ترمینولوژی را به تخم ها، به گروپ تخم ها استعمال کرد و کار برد که لایف سپین یا وقت زندگی از چند هفته تا 3 سال بود. این تخم هایی که میتونه که از چند هفته تا 3 سال زنده بمانه. یعنی بعد از 3 سال مگه او کش جنینش زنده است، سلامت است و میتونه که جرمینیشن کنه، تخم سبز شو و جنینش نمو کنه، به یک نبات مکمل تبدیل شو. تخم های میزوبیوتیک گروپ دوم تخم ها بود که از طرف ایوارد این کلمه برش استعمال شد. این تخم های بود که از 3 سال تا 15 سال میتونست که زنده بمانه، جنین در داخلش و حجرات که در داخل تخم است تا 15 سال زنده بمانه و بعد از 15 سال در سال 15 هم میتونه که سبز کنه، هم جرمینیشن کنه و سبز شو بمانه که در داخلش تا وقت هم حجرات زنده وجود داره. گروپ سیوم تخم ها که بود به نام ماکروبیوتیک سیدز یا تخم های ماکروبیوتیک یاد میشد. تخم های ماکروبیوتیک تخم های بود که تخم های است که از طرف ایوارتی نام ماکروبیوتیک برش استعمال شده که از 15 سال تا 100 سال یا تا 200 سال و حتی تا 400 سال میشه که زنده بمانه. این تخم های نباتات مختلف است که از 15 سال گرفته، یعنی تا 15 سال از چند هفته تا 3 سال تخم های مایکروبیوتیک بود، از 3 سال تا 15 سال تخم های میزوبیوتیک بود، از 15 سال تا 100 یا 130 یا 200 یا 400 سال تخم های مایکروبیوتیک بود که میتونه تا وقتا زنده بمانه. معمولا نباتات کراپ پلنتس، نباتات اهلی، نباتاتی که از طرف انسان ها کشت میشه، وقت تخم های زیک است بسیار کوتاه است و کم است که به نام تخم های مایکروبیوتیک یاد میشه. و حکمت در این است که توسط انسان وقتی که کشت میشه، اگه تو میبود که وقتی سبز شدن از جرمینیشن از قدر طول میکشید، مجبور انسان ها که یا زیاد انتظار کنه برای سبز شدن از او تو میبود که باز به شکل مصنوعی و توسط خود انسان ها بعدی پوست از بین برده میشد و او به یک شکل باید فعال میشد تا که سبز میشد. یعنی خودش یک مشکل جدی است در کشاورزی، در زراعت. از خاطر حکمت این است که میتونه که در چند هفته تا 3 سال سبز شود. یعنی دو خوبی داره، یکی که وقتی که به زمین میفته تا چند هفته سبز میشه و اگر این طور است که یک تخم ما میخوایم که 2 سال رو نگاه کنیم، یعنی 2 سال بعد رو کشت کنیم، 1 سال بعد رو کشت کنیم، میشه که رو نگاه کنیم اگه تو میبود که زود توانایی سبز شدن خود را، جرمینیشن خود از دست میداد، این نمیتونستیم که تخم ها نباتات را کشت میکنیم، در زراعت و در کشاورزی از کار میگیریم، نمیتونستیم که را داخلی وقت نگاه کنیم و حفظ کنیم و به زودی همو کیفیت یا کپاسیتی جرمینیشن یا سبز شدن خود از دست میداد. از خاطر یک وقت مناسب، یعنی
از 1 هفته یا 2 هفته یا 3 هفته گرفته تا 4 سال یا تا 3 سال میتونه که ثبت شود که نباتات کروپلنتس یا نباتات اهلی یا نباتاتی که توسط انسان ها کشت میشه مربوط می کاتگوری اول یا میکروبیوتیک است. معمولا نباتات وحشی یا ویلد پلنت نباتات معمولا به 2 گروه تقسیم میشه. یک به نام کروپلنتس یاد میشه که به نام ویلد پلنتس. کروپلنتس نباتات هستند که نباتات اهلی هستند، نباتات هستند که در کشاورزی معمولا کشت میشه، تربیت میشن، پرورش میشه توسط انسان ها. و ویلد پلنتس نباتات هستند که خودروی سبز میکنه هر جای. نباتات هستند که توسط انسان ها به شکل پلان شده کشت نمیشه که معمولا تخم های از واقع است. از خاطر از که از مراقبت صورت نمیگیره و خاطر از که یک کسی نیست که رو پرورش بده تخم از درستی نگاه کنه و شاید محیط و زمان مناسب نباشه برای سبز شدنش. از خاطر او تخم ها که از مقاوم است معمولا به کاتگوری دوم و سوم مربوط میشه که میشه که تا چند سال معمولا بعض نباتات که بسیار زیاد است در کره زمین تا 50 سال میتونه که تخم هایش معمولا باقی بمانه. مثلا نباتات است به نام کاسیا بایکپسولاریس که تخم های زیاد تا 100 سال میشه که زنده بمانه. یک نبات دیگه است به نام ایندین لوتوس که یک نبات هندی است که نام علمیش به نام نیلومبو نوسیپیرا یاد میشه تا 130 ساله یا تا 200 ساله زنده بمانه. باز انواع دیگری از این نباتات است که تا 400 ساله میتونه که زنده بمانه و تخمش پس از 400 200 سال هم میشه که ثبت شو جرمینیشن کنه. یعنی همون توانایی کپاسیتی تخم ها بود که میشه که بعد از چند سال هم ثبت کنه و میتونه که ثبت شو. مسئله دیگه در قسمت تخم که است مسئله رکود تخم هاست که بعدا در قسمت رکود هم تشریح میشه. یعنی تمام تخم ها با رکود مواجه میشه. این یک مرحله رکودی را باید طی کنه و این مرحله رکودی از خاطر ازی طی میشه ما متوجه شویم در محیط نباتات که ما را کشت میکنیم. نباتات هستند که مثلا لوبیا را کشت میکنیم در یک فصل نمویی. این نبات یک انوال یک سال است خود دانه لوبیا از به دست میاد. اگه دانه لوبیا نگهداری نمیشد و نگهداری نشود به حالت رکود مواجه نشود طبیعی است که او را وقتی که در بوجی میندازیم یا در اتاق یک جای او را میمانیم یا در آشپزخانه او را میمانیم طبیعی است اگر حالت رکود در تخم ها موجود نمیبودی سبز میشد. یعنی از خاطر من حیث مواد غذایی موضوع نمیتونستیم که تا وقت زیاد استفاده کنیم و همچنان نمیتونستیم که به حیث تخم از استفاده کنیم از خاطر از که ضرورت است که 3 4 5 تا 6 ماه یا بیشتر از این وقت 1 سال 2 سال بعد تیر کنه تا که پلان ما تو باشه که رو کشت کنیم. اگر در سال آینده مون کشت میشه بعد 3 4 ماه 5 ماه بعد در حالت راکد یا در وقت سپری کنه. اگه تو میشه که سبز میشد در 1 هفته یا 2 هفته طبیعی بود که نگهداشت از باز مشکل بود. از خاطر وقت رکود که است یک مسئله بسیار مهم است، یک حالت فیزیولوژیک بسیار ممتاز و مهم است در تخم ها یا در سایر جسم نبات. معمولا تخم ها که است حالت رکودش که است حالت است که متابولیک ریت یا متابولیزمش عموما پایین میه. وقتی که شرایط محیطی برای تخم ها که است environmental conditions آماده نباشه رکود میکنه و رکود میکنه بیمانه که کدام فیزیولوژیک در داخل تخم ها موجود بود و فیزیولوژیک است و سقوط میکنه بیونه که پروسه های فیزیولوژیکش متابولیک ریت یا اندازه متابولیزمش که است پایین میه و این سبب ازی میشه که تخم که است راکت شوه. بیونه که چند چیز برای زنده شدن یا برای جرمینیشن یا برای سبز شدن نبات تخم ها که ضرورت است. اکسیژن است که باید اکسیژن کافی باید برش برسه. مواد غذایی است که در داخل خود اندوسپرم در داخل کوچولجین ها مشیمه ها در داخل خود نمو تخم در اندوسپرم موجود است. او باید از او باید استفاده صورت بگیره این او موجود باشه ولی او خود در تمام وقت هم در حالت رکود هم در حالت بعد از رکود موجود است ولی در حالت رکود به حالت است که او زیاد از او استفاده نمیشه به شکل نشسته است و نشسته در آب منحل نیست یا نشسته حالت است که او باید تبدیل شود به گلوکوز که بعدا زیر عمل ریسپیریشن حجروی یا تنفس حجروی به و انزیم هاست که بعد انزیم های کافی موجود باشه آب است و در بعض تخم ها که است نور یا لایت هم من حیث یک فاکتور محدود کننده یا فاکتور مهم برای
ثبت شدن یا برای جرمینیشن تخم ها که حساب میشه. این از نگاه خود ثبت شدن تخم ها یا از نگاه حساس بودن تخم ها با نور، یعنی لایت سنسیتیو سیدز. بنابراین لایت سنسیتیو سیدز زیاد میشه، یعنی تخم هایی که حساسیت داره با نور، که با دو بخش تقسیم میشه. یکی به نام پروتوبلاستیک یاد میشه و دیگرش به نام یک به نام نگاتیو پروتوبلاستیک، دیگرش به نام پوزیتیو پروتوبلاستیک یاد میشه، یعنی که برای نور ضرورت داره، برای نور ضرورت نداره. که بعد این مسائل کلش در قسمت رکود یا رکود تخم ها این تشریح میکنیم، ولی فعلا میخوایم که مختصر در این مورد بحث کنیم. خود تغییراتی که در داخل تخم وجود می و قسمت میستم که قسمت زیاد تخم ها که از حجرات میستم نمو نمیکنه و به حالت رکود میره، چند علت داره. یکی که در داخل حجراتش که مواد غذایی به شکل منحل یعنی سولوبل موجود نیست، یعنی موادی که برای در داخل تخم برای استفاده جنین ذخیره شده، یعنی در مشیمه‌های در اندوسپرم او کس او به شکل سولوبل نیست، یعنی غیر انسولوبل است، غیر منحل است، از او استفاده نمیشه. و دیگه طور است که تخم‌های خشک، تخم‌های که خشک است، تخم‌های که رسیده است، تخم‌ها با اکسیژن کافی به داخل تخم راه پیدا نمیکنه. یعنی عموما در حالت رکود بر 1 گرم وزن تخم که است، تخمی که 1 گرم وزن داشته باشه، یک تخم که وزنش چند گرم است ولی به هر گرمش که 0.05 میکرولیتر اکسیژن میرسه، یعنی 0.05 میکرولیتر پی گرم اکسیژن برش میرسه. که از خاطر از وقتی که تخم پال باشه، تخمی که پال شود باید به 1 گرم تخم 100 میکروگرم اکسیژن برسه، ولی حالی 0.05 میکروگرم اکسیژن و میکرولیتر اکسیژن میرسه که بسیار کم است. در حالت پال باید 0.05 یا بیشتر از او یقدر میکرولیتر اکسیژن باید برسه. انزیم های هیدرولیتیک است، غلظت انزیم ها که کم است. ما در پالت انزیم ها، در فیزیولوژی انزیم ها ایره میخوانیم که غلظت انزیم و غلظت سبستریت، یعنی ماده که انزیم بالای از اثر داره، ای در خود ریاکشن ریت یا در تعاملی که انزیم دو دخالت داره دو بالای از تاثیر داره. این وقتی که این غلظت تفاوت میکنه سبب کاهش سرعت تعامل یا سبب بیشتر شدن سرعت تعامل میشه. خود در تخم های راکد، تخم هایی که در حال رکود است، در حالت فیزیولوژیک صورت است که انزیم های هیدرولیتیک یا تجزیوی هم کم است. دیگه پوش تخم است که برای جنین به شکل فیزیکی مانع میشه، این اجازه نمیده به جنین که نمو کنه. این تغییرات است. وقتی که این تغییرات رفع میشه، این محیط آماده میشه یا خود نورمنسی که از وقتش ختم میشه، هم اصلا چند تغییر میاد در محیط و در خود فیزیولوژی تخم که بعداً تخم سبز میشه یا جرمینیشن میکنه. که یکی از تغییری است که واتر اپتیک یا جذب آب یا واتر ابزوربشن صورت میگیره از توسط تخم ها. این وقت که آب موجود باشه در محیط، اگر نباشه خود تخم راکد است یا در رکود قرار داره، وقتی که دیگه شرایط آماده باشه آب موجود باشه، توسط تخم ها آب جذب میشه که خودش یک پروسه فیزیکی است یا فیزیکال پروسس. در پشت تخم ها که از گروپ های هیدروپیلیک کیمیایی وجود داره، مثلا گروپ کاربوکسیل است یا گروپ هیدروکسیل است یا گروپ امین است، یعنی دو این وجود داره که سبب ازی میشه یا میلان زیر داره که آب یک جایش و آب جذب میکنه. همچنین وقتی که آب جذب میشه، پوست تخم آماده بیمیشه که اکسیژن هم جذب شود و جذب اکسیژن هم زیاد میشه. وقتی که اکسیژن زیاد جذب شد، آب هم جذب شد، اکسیژن به اندازه کافی به حجرات داخل تخم میرسه. یعنی در وقت رکود به 1 گرم تخم 0.05 میکرولیتر اکسیژن میرسید و پیلن به 1 گرم تخم 100 یا 100 میکرولیتر بیشتر اکسیژن میرسه برش، که سبب از میشه که انرژی تولید میشه. تولید انرژی یا انرژی پروداکشن وجود میاد در داخل تخم، یعنی در تخم هایی که در حال جرمینیشن ثبت شدن است. کربوهیدرات ها به شکل نشسته استارچ است که توسط انزیم های الفا آمیلاز و بیتا آمیلاز این تبدیل میشه به مالتوز و بالاخره مالتوز باز توسط فعالیت متابولیکی مالتاز، انزیم مالتاز تبدیل بشه به گلوکوز، که گلوکوز مستقیما
یک سابستریت تنفسی است و در نتیجه عملیه ریسپیریشن یا تنفس حجروی از او انرژی ATP استخراج میشه و در پالیزی شحمیت توسط انزیم لیپاز به پیتی اسید ستای شحمی تبدیل میشه و به گلیسرول تبدیل میشه که توسط بیتا اکسیدیشن به ستایل کوانزیمی تبدیل میشه و به کریبسایکل داخل میشه و یک طرز که ستایل کوانزیم ای توسط یک پروسه بیوشیمیک که به نام گلای اکسیلیت سایکل یاد میشه به سکروز تبدیل میشه. پروتئین ها هم توسط انزیم پپتیداز به مستها پارچه میشه و در بیوسنتز پروتئین های نو از استفاده میشه یا هم اکسیدیشن از صورت میگیره. این تغییراتی است که در تخم صورت میگیره. بعد تخم توانایی زیر حجرات مستماتیک توانایی زیر پیدا میکنه که حجراتی که دوران حجرویش اصل سایکلش استاد سو برکت به و حجرات نو تولید کنه که تمام تغییرات در تغییرات را خواندیم تغییراتی بود که در رکود تخم ها وجود می و بعد از رکود در مرحله بعدی رکودی که وقتی که رکودش میشکنه وجود می. خوی تمام تغییرات هم تغییرات نمویی و انکشافی است که در تخم صورت میگیره در قسمت امبریوجنیسیس صورت میگیره. بعدا پروسه جرمینیشن است که اون چیزی را که خواندیم مربوط به جرمینیشن بود که تخم چه رقم جرمینیشن میکنه. گفتیم که به چند چیز نیاز مبرم داره و این فاکتورهای محدود کننده جرمینیشن است که اکسیژن است، مواد غذایی است، انزیم هاست و آب است و در بعض تخم ها نور است که نورم برای ضرورت برای جرمینیشن ازی و حالت جرمینیشن یا سبز شدن خودش که در اونجا نمو صورت میگیره. این وقتی که نمو صورت نگیره انقسام حجروی است و دیویژن صورت نگیره جرمینیشن یا سبز شدن صورت نمیگیره. از خاطر خودش یک حالت انکشافی است، یکی از مراحل انکشافی در نوتات شمرده میشه. جوینل کاندیشن یا مرحله نوجوانی است. این وقتی که جنین نمو میکنه رادیکال وجود می و پلیمول وجود می. از پلیمول و از رادیکال ریشه و ساقه وجود می و این ریشه و ساقه ریشه ها که است پوزیتیولی جیوتروپیک است، یعنی طرف یا توسط طرف ایرت گریویتی یا طرف پای جاذبه زمین حرکت میکنه و ساقه که است یا شورت سیستم که است نیگاتیولی جیوتروپیک است یا پوزیتیولی فوتوتروپیک است، طرف نور حرکت میکنه، طرف بالا حرکت میکنه، از زمین بیرون میشه. این حالت که نو نبات از خاک بیرون میشه، یک نبات بسیار کوچک است. این حالتش به نام جوینل کاندیشن یا یک حالت یا استیت یا حالت جوینل یا نوجوانی یاد میشه که خودش یک حالت انکشافی است. این نبات است که از یک حالت بسیار ساده که کتله حجرات بود، مجموعه حجرات بود، تخم بود، از او یک نبات که دارای ساقه و ریشه و برگ است خیلی کوچک است. این به وجود آمدن یک حالت انکشافی است. پس باز ارگان فورمیشن یا به وجود آمدن اعضا است. اینجا دو مسئله است که باید فرق شود، یکی ارگانوژنیسیس است، یکی ارگان فورمیشن است. ارگانوژنیسیس به حالتی گفته میشه که قبل از این بیخی ارگان یا عضو وجود نداره در جسم نبات، یعنی کتله از حجرات است تبدیل میشه، دیفرنشیشن میکنه، تبدیل میشه به انساج و بالاخره انساج تبدیل میشه به اعضا که عمل به نام ارگانوژنیسیس میشه. در نباتات عمل ارگانوژنیسیس وقت صورت میگیره که از کتله حجرات که در امبریو جنین وجود داره تبدیل شده به پلیمول و به رادیکال یعنی به ساقگاه که جنینی و ریشه جنینی که به نام ریشه‌گاه که ریشه کوچک جنینی یاد میشه، به نام پلیمول که به نام ساقگاه که ساقه کوچک جنینی یاد میشه. نمو عملیه که به نام ارگانوژنیسیس یا به وجود آمدن اعضا یاد میشه. بعد ارگان فورمیشن عملیه است که اعضایی که از رادیکال به وجود آمده و از این ریشه ها به وجود آمده و ریشه ها دیگه به وجود میاد و ریشه ها نمو انکشاف میکنه و برانچمنت یا انشابش که زیاد میشه و یا سیستم شورت به وجود میاد، یعنی ساقه که پلیمول ساقه جنینی به وجود آمده و کلان میشه، سایر برانچ های دیگه برگ ها بالای به وجود میاد، یعنی شورت سیستم کامل به وجود میاد. این به نام ارگان فورمیشن یا به وجود آمدن اعضا یاد میشه که روتینگ است، یعنی روت به وجود آمدن ریشه ها و شوتینگ به وجود آمدن شورت سیستم، سیستم هوایی و زمینی نباتات به وجود میاد. سکس دیترمینیشن یا تعیین جنسیت است که در نباتات چگونه جنسیت تعیین میشه که در ژنتیک هم رول داره یا ژنتیک رول داره، در ژنتیکی و ژنومیک نباتات یا ژنوم نباتات رول داره. نباتات مختلف ما میبینیم، گل های مختلفه که در نباتات است که در گل هایش دو جنسه است، گل هایش هر دو حالت تانیس و تسکیر در وجود داره
باز نباتات اینطور است که در او آلات تسکیر وجود دارد، تانیس وجود دارد. یا بعضی گل‌های طور است که در او آلات تانیس وجود دارد. بعضی نباتات که در گل‌هایش آلات تسکیر وجود دارد، تانیس وجود ندارد، تانیس وجود دارد، تسکیر وجود ندارد که جنسیت هم تغییر میشه. وقتی که انکشاف جنسی، انکشاف اعضای جنسی صورت میگیره، هم صورت میگیره بنابر هورمون ترشیزی ژنتیکی و فلاورز اینیشیشن، یعنی گل‌ها مرحله گلدهی آغاز میشه، یعنی نموی جسمی که تکمیل شد و نموی جنسی آغاز میشه، انکشاف جنسی صورت میگیره و گلدهی یا وجود آمدن گل‌ها آغاز میشه که وقتی که گل وجود آمد هورمون عملیه امبریوجنیسیس هم شروع میشه در خود گل یا در نبات که تعقیب میشه به عملیه پروتوسیت یا مرحله میوه‌دهی. پروتوسیت معمولا پروت معنای میوه و پروتوسیت معنای میوه‌دهی یا مرحله میوه‌دهی. میوه بوجود می وقتی که میوه بوجود می معنایش اینطور است که قبل از این گمیت ها بوجود آمده، پولینیشن یا گردافشانی صورت گرفته و فرتیلایزیشن القا صورت گرفته. مرحله زایگوت و مرحله امبریوجنیسیس یا امبریونیک بوجود آمده. اصلا تهداب به نسل نوی نباتی در اینجا گذاشته شده و بعد از او میوه بوجود می که میوه مرحله دیگر به نام پروت گروت، یعنی پخته شدن میوه ایره تعقیب میکنه. این میوه ها پخته میشه، میوه ها نمو میکنه. یعنی خود حجرات دائم ما شما که وقتی که میوه وجود بیاد نو در نبات از گل بیرون شود بسیار کوچک است و بعدا به رنگ سبز دیده میشه. این ما میگیم که معمولا به نام میوه های خام رو حساب میکنیم و حجراتش که سبز است، حجراتش که سنتتیک است، دارای کلوروپلاست است، در اونجا انقسام حجروی صورت میگیره، نمو میکنه و پس از نمو باز میوه به حالت میرسه که نمویش تکمیل میشه و به طرف پخته شدن یا فروت ریپنینگ میره، یعنی باید پخته شود و میوه ها کسی باز دو حالت پخته میشه. این میوه هایی که پخته میشه در او هم تغییرات مختلف میاد، تغییرات مادی که میوه در اونجا در داخلش تغییر میکنه که خودش یک بحث دیگه است در انکشاف میوه یا در نموی میوه. یعنی همون سیمپتومز ها یا همون نشانه هایی که از فروت ریپنینگ از پخته شدن میوه است مختلف است. یک تغییری است که در تکسچر یا در شکل فیزیکیش میاد، یعنی در حجرات دیوارهای حجروی میوه ها که است در اینجا تغییر میاد، یعنی ساپنینگ یا نرم میشه یا حالت نرم به خود میگیره. در وقت پخته شدن میوه ها که است دو انزیم مخصوص در داخل میوه، یعنی نوع که میوه در پخته شدن میره دو انزیم در اونجا وجود میاد و فعالیت شروع میکنه که یک به نام سلولاز زیاد میشه، دیگهش به نام پکتیناز. انزیم سلولاز و انزیم پکتیناز بالای سلولوز و پکتین تاثیر داره سبب تجزیه شدن دیوارهای حجروی یا دیگریدیشن دیوارهای حجروی در داخل میوه میشه که سبب از این میشه که نبات و که میوه نرم شوه و طرف پخته شدن نزدیک شوه. مسئله کالریشن یا رنگش است که رنگش تغییر میکنه. میوه هایی که پخته نیست خام است، پیگمنت های فوتوسنتتیک در کلوروپلاستایش ذخیره است، معمولا کلوروپیل است که این کلوروپیل که است باز این تغییر میخوره بعدا بیمونه که کلوروپلاست ها که است با کروموپلاست ها تبدیل میشه که خود ساختمانی معمولا ساختمانی کلوروپیل که است از بین میره و در جای از او کاروتینوید پیگمنت های کاروتینویدی ظاهر میشه که اونجا تر موجود ظاهر میشه و در واکیول هایش که از رنگ های مختلف پیگمنت های مختلف ذخیره میشه. مثلا اینتو سیانین است، پیگمنت های اینتو سیانین است که یک مرحله اضطراب منحل است به نام پینولیک پیگمنتس، پلین پینولیک پیگمنتس یا پیگمنت های پینولیک نباتات یاد میشه، در واکیول ها ذخیره میشه و سبب رنگ سرخ و آبی و بنفش میشه. این رنگ های مختلف را در میوه های مختلف وجود میاره. اینتوسیانین که به نام انتوسیانوژین هم یاد میشه، به شکل کمپلکس با انتوسیانوژین پیدا میشه. معمولا در نباتات 6 نوع انتوسیانوژین ها موجود است که به نام پیلارگونیدین یاد میشه، به نام سیانیدین یاد میشه، به نام پینودین یاد میشه، به نام دیلپینیدین یاد میشه، به نام پیتونیدین یاد میشه و به نام میلویدین یاد میشه که کلش عبارت از مو انتوسیانوژین ها یا انتوسیانین ها است که در نباتات سبب رنگ میشه که یک ماده به نام سیانیدین C
گلکتوساید ماده است یا رنگی است که در رید اپلز در سیب‌های سرخ سبب وجود آمدن رنگ سرخ میشه یا در توت زمینی سبب وجود آمدن رنگ میشه. کی تغییرات رنگ است در میوه وجود می در وقت پخته شدن میوه ها و در تیست یا در خواندش هم تغییر می در ذائقهش تغییر می. به شکل عموم میوه ها وقتی که میوه خام است اسیدیتی یا تیزابیتش زیاد است یعنی پیچ بلند است پس پخته شدن حالت تیزابی خود را از دست میده. باز میوه ها که از باز حالت وقتی که پخته شود بنابر موجودات تیزاب ها که در داخلش موجودات تیزاب های عضوی تیزابیت زیاد میشه. مثلا کیله ها وقتی که پخته شود پیچش 5 یا 4 میشه یا 5 میشه که سببش است که در داخلش مالیک اسید و یا هم استریک اسید وجود داره تیزاب لیمو وجود داره داخلش. خب تغییر دیگه که در میوه های پخته وجود می یعنی این کلش مراحل انکشافی است که در انکشاف میوه یا در improved development یا در پخته شدن میوه وجود می. خوشبویی اروما است که میوه یک رقم خوشبویی میده که علت یزی چی است؟ علت یزی تجمع موادی کیمیایی است که در وقت پخته شدن در میوه وجود می که به نام ولاتیل کامپاوندز میشه. یعنی مواد ولاتیل کامپاوندز مواد مختلف است که معمولا دو نوع مواد است یکی امینو اسید هست و دیگه تیزاب های شحمی غیر مشبوع است. یعنی امینو اسید ها و تیزاب های شحمی غیر مشبوع هر دویش مجموعاً یکی از به نام ولاتیل کامپاوندز میشه و سبب خوشبویی در میوه ها میشه که جمله امینو اسید ها لیوسین است ایزولیوسین است و والین است. این سه نوع امینو اسید است لیوسین ایزولیوسین و والین و از جمله اسید های تیزاب های شحمی غیر مشبوع است لینولیک اسید است و بعضی مواد دیگه شحمی است یا اسیدهای شحمی است که سبب خوشبویی در داخل میوه یا در میوه میشه. که معمولا تغییرات میوه بود تغییرات انکشافی میوه بود مراحل انکشافی میوه بود که در میوه وجود آمد. مسئله دیگه که است به نام سنسنس یاد میشه که این یک موضوع بسیار جدی و اساسی در مراحل در انکشاف نباتات است. سنسنس معنی سنسنس که است که وقتی که یک موجود زنده یک موجودی که موجود نرمال است به شکل طبیعی عمرش به پایان میرسه یعنی بدون شرایط بیرونی به شکل طبیعی حجراتش جسمش به پیری میرسه پیر میشه بالاخره از بین میره لایف حیاتش به شکل طبیعی از دست میده از بین میره. مثلا کسی هست که 100 سال عمر داره عمر 100 ساله بدون از اینکه تغییرات بیرونی بدون از کدام مرض مثلا امراض مختلف سبب ازی شد که زندگی موجود زنده را نقطه پایان ببخشه به شکل طبیعی زندگی خود را زندگیش به آخر میرسه. این به نام سنسنس یا پیری یاد میشه. این پیری طبیعی پیری که به شکل طبیعی تمام موجودات زنده با او روبرو میشه. است مثلا اگر دقت کنیم خود بیوسفیر یا موجودات زنده کره زمین یا بیوسفیر که یک سیستم دینامیک است بمانه که تمام فعالیت ها و تمام سیستم های زنده تمام موجودات زنده که است یا تمام پروسه های متابولیک زنده که است در به شکل دینامیک یا به شکل فعال انجام میشه در بیوسفیر. از خاطر بلزی یک سیستم دینامیک سیستم میگیم. این تمام فعالیت ها که است به شکل طبیعی ای با پیری روبرو میشه با خستگی روبرو میشه با این روبرو میشه که بخی از بین میره و بعضی وقت تو میشه که پس از نو گرفته میشه یعنی سر از نو گرفته میشه. این تو یعنی یک حالت ثابت نیست یک حالت است که متغیر است و تغییر پذیر است که معمولا پلانت سنسنس این خودش یک مرحله انکشافی است. یعنی پیری در نباتات پیری در حیوانات خودش که به نام سنسنس یاد میشه این خودش یک پروسه یک مرحله انکشافی است که در زندگی نباتات وجود می. این یک حالت غیر قابل توقع نیست حالت است که قابل توقع است و یک حالت انکشافی است که در دستگاه جسمی نبات وجود می واقع میشه. باز پلانت سنسنس در قسمت در فصل تیوری پیرو جوان شدن نباتات که در زیولوژی نباتی در قسمت های آخر کتاب موجود است در اینجا باز رویش مفصلا بحث میکنیم و در اینجا باید فقط بگیم که در قسمت های مختلف نباتات پیری وجود می و پیری یک پروسه است که از داخل میکنه. این یک پروسه اندو جینیک است یک پروسه است که در داخل عضویت کنترل میشه. وقتی که عمر یک موجود زنده به پایان میرسه و
عواملی که او را از بین برده در بیرون باشه به نام ایجینگ یاد میشه، یعنی پایین رسانی پایین رسیدن عمر به نام ایجینگ یاد میشه. ایجینگ و سنیسنس که تغییر تبعات داره. سنیسنس که یک مرحله انکشافی است. پلین سنیسنس یا پیری نباتات که در قسمت های مختلف نباتات میشه که وجود به مثلا سلولر سنیسنس، یعنی پیری حجرات است که در حجرات به شکل طبیعی وجود میه. این حجرات از بین میره، دیگریدیشن میکنه حجرات. این حالت متکامل به حالت ساده پس برگشت میکنه، یعنی ریورس میکنه. پس از ریورس متابولیک و ریورس فیزیولوژیک به سنیسنس یا به پیری رسیده، بمیمانه که پیر شده. با وجود از اینکه مواد غذایی برش میرسه، با وجود از اینکه تمام مشرایطی که در وقت جوانی از حجرات آماده بود در وقت پیری هم اون شرایط است، ولی دستگاه جسمیش در مطابقت با مو قوانین طبیعت و در مطابقت با مو قوانینی که در بیوسفیر حاکم است به حالت رسیده که خسته شده، به حالت رسیده که عمر طبیعیش تکمیل شده، نمیتونه که عمر خود را و پروسه متابولیسم خود را دوام بده. از خاطر با سنیسنس یا پیری مواجه میشه و دیگریدیشن میکنه یا در یکی از تجزیه و تخریب حجروی صورت میگیره. انساج کسی میرقم با سنیسنس یا با پیری مواجه میشم. در حالت زیاد انساج کس خودش مواجه بی میشه که پروسه متابولیک انجام دادن نتانه و از بین بره. همچنان اعضا کس با دیگریدیشن مواجه میشه، بیمونه که اعضا از بین میره، که اعضا باز تپا در مثلا پیر شدن برکا کس به نام لیو سنیسنس یاد میشه، یا اعضای دیگر کس هم به نام سنیسنس یاد میشه. تمام وقت که اعضا و حجرات و انساج با پیری مواجه شد، ارگان سنیسنس وجود میاد، بیمونه که تمام جسم نبات کس ای با سنیسنس با پیری مواجه میشه. یعنی با مرحله انکشافی آخر است. تمام مرحله انکشافی نبات پیموده حالت امبریونی که خود را باز جرمینیشن، باز جوینل کاندیشن نوجوانی را ارگان فورمیشن اعضای مختلف در این نباتات وجود آمد. اعضای مختلف وجود آمد. سکس دیترمینیشن جنسش تغییر شد، تعیین شد. گلها را وجود آورد، گل که باز پروتوسیت میوه گرفت و تخم گرفت، مخم تولید کرد. بالاخره تمام مراحل انکشافی که بر یک نبات موجود است به شکل طبیعی ترخیزی شده و تکمیل شد. فقط یک مرحله بود که پیری نبات است، پیری هم برش میرسه و این مرحله هم تکمیل میکنه. خود در وقت سنیسنس یا در وقت پیری نباتات کدام تغییرات در جسم نبات یا در عضویت نباتی به وقوع میپیونده یا وجود می در پروسه های مختلف متابولیک اختلال وجود می. مثلا در فوتوسنتز سرعت فوتوسنتز کم میشه و پیگمنت های فوتوسنتیک اسی کم میشه. پیگمنت هایی که سبب عملیه اجرا عملیه فوتوسنتیک میشه کم میشه، بیوسنتز زو ضعیف میشه. این از مواد هستوی، این دی ان ای دمیج یا تخریب مواد هستوی صورت میگیره. دی ان ای دمیج در حیوانات هم رقم است و عموما برای پیری که از تقریبا چند تیوری وجود داره، تیوری یا چند پرزه و تیوری وجود داره. در این مورد که یکی از تیوری ها که است دی ان ای دمیج تیوری، تیوری تخریب دی ان ای است که ما میگیم که تمام پروسه متابولیک جسم ما توسط دی ان ای کنترل میشه. وقتی که پیر میشیم، وقتی که یک موجود زنده به پیری میرسه یا به سنیسنس میرسه، اگه حیوان باشه یا نبات، یک تیوری تو میگه که دی ان ای دمیج در واقع میشه، تخریب دی ان ای در هسته‌اش واقع میشه و دی ان ای نمیتونه که در مو پروسه سنترال دوگما یا ترانسکریپشن ترانسلیشن صحیح سهم بگیره، بیمونه که پروتئین مورد ضرورت جسم ما صحیح تولید نمیشه و ناقص تولید میشه. وقتی که او پروتئین صحیح تولید نشه، طبیعی است که انزیم ها پروتئین است، بیمونه که انزیم ها نباشه، پروسه متابولیسم ما اختلال پیدا میکنه. یا سایر قسمت های جسم ما که اساس پروتئین ساخته شده، وقتی که پروتئین صحیح تولید نشه، دستگاه سازمان جسمی ما با کمبود پروتئین مواجه میشه. از خاطر این تیوری هم صحیح است، بیمونه که از داخل شروع میشه، یعنی سنیسنس از داخل کنترل میشه، از داخل وجود می پروسه اندوجینوس یا داخلی است. خود در فوتوسنتز تغییر کم ظرفیت فوتوسنتیک نبات کم میشه، ریسپیریشن یا تنفس حجروی ظرفیت تنفسی حجرات کم میشه. یعنی وقتی که حجرات با سنیسنس یا با پیری مواجه میشه، ریسپیریشن که سی ریسپیریشن صورت نمیگیره، یعنی ای تی پی سی آماده نمیشه با متابولیسم. نیتروژن فیکسیشن
در نباتات سیستم سیمبیوتیک در ریشه که است سیستم سیمبیوتیک ضعیف میشه میبینه که نایتروژن نمیتونه که صحیح تثبیت کنه به زمین پروسه تثبیت نایتروژن که است سیستم سیمبیوتیک است در وقت پیری نباتات اون نباتات که نایتروژن تثبیت میکنه و ضعیف میشه مینرال نیوتریشن یا اپتیک اپ مینرال نیوتریشن در جذب مینرال ها که است دی اختلال واقع میشه میبینه که پروسه جذب مینرال ها که است اون پروسه جذب که در ریشه صورت میگیره او باز ضعیف میشه این مقداری کافی مینرال ها جذب نمیشه یعنی نبات سازمان جسمی نبات ازگاه جسمی نبات با کمبود باز مینرال ها یا دیفیشنسی باز مینرال ها مواجه میشه که خودش باز رول داره در حالت فیزیولوژیک و استراکچر یا ساختمان نبات پروتین نیوکلیک اسید یا پروتین های نیوکلیک اسید ها که است بسنتیز ضعیف میشه یعنی نیوکلیک اسید در دی ان ای وقتی که نباشه یا کم باشه پروتین از ساخته بنابر هدایت از ساخته میشه در تولید پروتین بسنتیز پروتین هم تغییر به وجود میاد سقوط وظیفوی ارگانیل ها واقع میشه بمانه که ارگانیل ها با دیسفانکشن یا حالت دیسفانکشن یا حالت عدم کفایت وظیفوی مواجه میشه عدم کفایت فیزیولوژیک مواجه میشه بمانه که میتوکندریا اولین زیان را که متحمل میشه اولین زیان را که در قسمت پیری در موجه زنده در پیری حجروی بوجود میاد این زیان که است این نقص وظیفوی که است یا دیسفانکشن که است به میتوکندریا میرسه این میتوکندریا ضعیف میشه یا میتوکندریا سقوط وظیفوی میکنه وقتی که وظیفه خود را انجام نده بمانه که ATP درست تولید نمیشه یعنی اگه ما بخوایم یا نخوایم یک موجود زنده بخواه یا نخواه در بر حالت که باشه از داخل جسمش این پروسه ها کنترل میشه از داخل هسته کنترل میشه از داخل هسته تغییرات وجود میاد یعنی تغییرات پیری از هسته از دی ان ای شروع شده بالاخره به تمام بیومولکول ها میرسه و در ظاهر جسم یا در مورفولوژی جسم هم این تغییرات ظاهر میشه مثلا نبات با کمبود کلوروفیل مواجه میشه به این که این کلوروفیل پروسه بیوسنتتیک یا فیزیولوژیک یا بیوشیمیک سنتز کلوروفیل ها که با اختلال مواجه شده همچنان توان اول یا زیان اول را که متحمل میشه میتوکندریا میبینه و کلوروپلاست میبینه یعنی دو پروسه مهم بیوانرژیتیک در که در تبادله بیوانرژیتیک در بیوسفیر یا در جسم نباتات رول داره ریسپیریشن و فوتوسنتز CR2 متحمل تغییرات میشه که نمیتونه که فیزیولوژی نرمال خود را با جهسن انجام بده کی تغییرات است معمولا هورمون ها هم دی رول داره دو نوع هورمون ما داریم که یکی را به نام سنسنس پروموتینگ هورمون یاد میکنیم بیونه که سبب به وجود آمدن سنسنس یا حالت پیری میشه که به نام ایتلین یاد میشه و به نام اپسیزیک اسید یاد میشه که به نام که عملی تاثیرات اپسیزیک اسید به نام اپسیزیشن یاد میشه سبب اپسیزیشن حجرات و اعضای نباتات میشه و ایتلین است که سبب پخته شدن میوه ها میشه و این در وجود آمدن سنسنس رول داره و سی هورمون دیگه که است که اکسین سایتوکینین و جبرلین است به نام سنسنس ریتاردینگ هورمون یا هورمون های جلوگیری کننده یا هورمون های بازدارنده پیری یاد میشه که هورمون ها باز وقت کم تولید میشه یا تولید پروسه های تولیدی هورمون ها که است انهیبیت میشه یا متوقف میشه یا منع میشه یا نه میشه و پروسه های تولید ایتلین و بیسیک اسید که بیشتر میشه و در این چیزی که میبینیم یک در داخلی چوکاٹ پروسه های داخلی نبات نوشته شده internal process پروسه های داخلی نباتات که پروسه ها که سبب وجود آمدن نمو میشه انکشاف میشه وقتی که در نباتات انکشاف صورت میگیره یا وقتی که در نباتات نمو صورت میگیره این بنابر تداوم پروسه های داخلی نباتات صورت میگیره بیونه که در داخل نبات که انزیم ها تولید تحت فعالیت انزیم ها که انزیم ها پروسه های متابولیک انجام میشه خود انزیم ها تولید میشه فعالیت انزیم ها کنترل میشه و بیوسنتز پروتین ها و سایر مواد دیگه صورت میگیره در داخل جسم نبات که راب باز میکنه به نمو و نمو سبب میشه که انکشاف صورت بگیره ولی نمو انکشاف که این پروسه داخلی نبات که سبب نمو و انکشاف گروت و دیولپمنت در جسم نبات میشه این توسط دو نوع فاکتور کنترل میشه که یکی به نام اکسترنال فاکتور یا فاکتورهای بیرونی است و دیگه‌اش که اینترنال فاکتور یا فاکتورهای داخلی است توسط از دو فاکتورها که کنترل میشه بیونه که دو فاکتورها بالای وقتی که پروسه داخلی نبات رو کنترل میکنه معنیش این است که نمو و انکشاف را در حقیقت کنترل میکنه از خاطر اینکه نمو و انکشاف
استوار بر پایه‌های پروسه‌های داخلی نباتات یا پلینت اینترنال پروسس. از خاطر میگیم که فاکتورهای کنترل کننده بیرونی یعنی محیطی یا انویرمنتال و فاکتورهای اندوجینوس یا داخلی که است این نمو انکشاف نبات رو کنترل میکنه. اول میایم به فاکتورهای خارجی اکسترنال فاکتورز یا اگزوجینوس فاکتور یا فاکتورهایی که از عضویت نباتی یا از جسم نبات بیرون است، از محیط داخلی جسم نبات بیرون است، یعنی در محیط یا در هابیتیت یا در قسمت جایی که نبات زندگی میکنه اونجاست. کدام فاکتورها هست؟ اول کلایماتیک فاکتورز یا فاکتورهای کلایماتیک است، فاکتورهای اقلیمی است. فاکتورهای مختلف اقلیمی در کنترل پروسه نموی و انکشافی نباتات یا در پروسه داخلی نباتات رول داره. مثلا از جمله نور است. نور یک پروسه است که انکشاف نموی نباتات را کنترل میکنه. مثلا اگر نوری کافی موجود نباشه عمله فتوسنتز یا ترکیب ضعی به درستی انجام نمیشه در نباتات. طبیعی است وقتی که عمله ترکیب ضعی با اختلال مواجه میشه و نقص مواجه میشه تولید مواد عضوی در نباتات کم میشه. تولید مواد عضوی سبب از این میشه که متابولیک ریت پایین بیاد و نمو پایین بیاد و این بالای نمو که است این تاثیر کرده. یکی از پروسه‌های داخلی نباتات عملیه ترکیب ضعی فتوسنتز است. این تغییرات اقلیمی مثلا کمبود نور من حیث یک فاکتور محدود کننده عملیه فتوسنتز ترکیب ضعی عمل میکنه سبب میشه که عملیه ترکیب ضعی انجام نشه. درجه حرارت است. این درجه حرارت باید اقلیمی باشه. درجه حرارت کم میشه نبات با چیلینگ یا یخ زدن یا مرحله یخ زدگی مواجه میشه، یعنی که به نام چیلینگ پرشر یا فشار یخ زدگی یاد میشه. و این باز خودش یک بحث دیگه است که نبات چگونه با چیلینگ یا با یخ زدگی مقاومت میکنه و کدام پروسه فیزیولوژیک را پیش میگیره که با او توافق کنه و یا هم با او مقاومت کنه. ولی پروسه داخلی نبات که است این را با اختلال مواجه میکنه. کمبود آب است، یعنی واتر آب خودش یک فاکتور بیرونی است که در نمو انکشاف نبات رول داره. اگر آب کافی موجود نباشه طبیعی است که نمو پروسه های بیوشیمیک نباتات، نمو نباتات، عملی ترکیب ضعی فتوسنتز که اونجا آب ضرور است با کربن دی اکساید یک جای میشه یا یک طرز که آب تجزیه میشه از او الکترون و هیدروژن، یعنی من حیث یک دونر هیدروژن یا دونر پروتون یا دونر الکترون عمل میکنه آب در عملیه ترکیب ضعی فتوسنتز. کمبود آب خودش یک در پالیزی که سایر پروسه متابولیک را با مشکلات مواجه میکنه، پروسه فتوسنتز را با مشکل مواجه میکنه. طول روز است بیونه که نوری کافی یا طول روز کافی برای نباتات موجود است یا نه این بالای رول داره برای انکشاف و نمو. در پالیزی وزش باد است، یعنی بادهای مختلف با وزش‌های با سرعت مختلف نباتات را نمو انکشاف نباتات را آسیب میرسانه یا بالایش تاثیر داره. بیمون وقتی که یک نهال یا یک نبات را نظر بگیریم وقتی که وزش باد بسیار زیاد باشه شاید نبات را زیر تاثیر خود بیاره استمری شویش آسیب پذیر بسازه و آسیب برسانه به او که خودش نمو به تعویق میفته و انکشاف هم در نبات به تعویق میفته. گازهای مختلف است، مثلا کربن دی اکساید است. کربن دی اکساید کافی در اتمسفر یا در جو موجود است که خودش یکی از فاکتورهای اقلیمی کلایماتیک فاکتور محسوب میشه. کربن دی اکساید است. در پلی این کربن دی اکساید به اندازه قدر زیاد است که نبات مسموم میشه به او یا قدر کم است که عملیه ترکیب ضعی با اختلال مواجه میشه با کمبود یا متناسب است. اکسیژن است. این برای سلول ریسپیریشن برای اکسیژن ضرورت است. اکسیژن کافی موجود است برای نبات یا نه. نیتروژن است که خودش یک فاکتور اقلیمی است. در اتمسفر نیتروژن که وجود داره به دسترس نبات میرسه نه، یعنی در تغذیه منرالی نباتاتی رول داره. بعضی گازهای دیگه است مثلا سلفر اکساید است، نیتروژن اکساید است، کلورین است که آلاینده ها یا پلوتنت ها یا ماده است که هوا آلوده میکنه، آلوده کننده هاست. این رول داره برای پروسه های داخلی. غیر از این ایدیفیک فاکتورز فاکتورهای خاکی است، این ساختمان خاک است، چگونه خاک است، نبات در چگونه خاک وجود دارد، چگونه وضعیت خاکی وجود دارد، نوع و پیچ خاک است. این خاک قلوی است، خاک تیزابی است، مواد عضوی و حالت هومس خاک است. یعنی که مواد عضوی در داخل خاک وجود داره، مواد عضوی کافی یا نه، مواد مینرالی یا مینرال های موجود در خاک است که مینرال های کافی یا به مقدار کافی مینرال ها به نبات میرسه که پروسه داخلی نبات را با چالش مواجه میکنه. مثلا مینرال هایی که در بیوسنتز کلروفیل رو داره اگر در نبات کافی نباشه کلروفیل از بین میره، کلروفیل با دیگریدیشن مواجه شد از بین رفت، بیوسنتز نشد
پروسه تولید مواد عضوی در نباتات ضعیف میشه. فاکتورهای بیولوژیکی است. ویرز یا گیاهای هرزه است که گیاهای هرزه که در نباتات با نباتاتی که ما کشت کردیم با او رقابت میکنه. حشرات مختلف است که نباتات را آسیب میرسانه. میکرو ارگانیسم ها سی موجود است یا موجود نیست، این پروسه داخلی را تحت سایه قرار میده. فاکتورهای بود که بنام فاکتورهای بیرونی میشد، من به فاکتورهای داخلی اندوجینوس فاکتورهای اول که است ژنتیک است. فاکتورهای ژنتیکی است. این نبات ترخیصی ژنتیکیش رقم است، یعنی برای نمو انکشاف چگونه کدهای ژنتیکی داره و تو کدام حالت است. برای نمو انکشاف انزیم های خاص ضرور است که این انزیم ها پروتئین هاست و در نتیجه کدینگ مواد استوی حجرات کسی بیوسنتز میشه. و همچنین سایر پروتئین های دیگه که بلاک های ساختارهای جسمی نباتات هستند توسط میروش کسی تولید میشه. این موجود است یا نیست در پالیازی که فاکتورهای ژنتیکی است. نیوتریشنال فاکتورز یا فاکتورهای تغذیوی است، فاکتورهای غذایی است. این اندازه فتوسنتز در اینجا مهم است. تنفس حجروی مهم است. تقسیمات مواد یا اسیمیلیشنی یا پارتنیشنینگ اپ اسیمیلیتس پارتنیشنینگ مهم است. مواد فتوسنتزی فوتواسیمیلیتس به تمام نبات میرسانه. مقدار و کیفیت پیگمنت ها مهم است. ذخیره و ظرفیت ذخیره مواد غذایی مهم است. فعالیت انزیم ها و غیره فاکتورهای غذایی است که این مهم است که فاکتورهای غذایی مناسب است یا مناسب نیست. فاکتورهای هورمونی است یا هورمونال فاکتورز که هورمون‌های نباتی کمیت و کیفیت یعنی هورمون‌های نباتی در نمو انکشاف مورفوژنیس نباتات که رول اساسی داره. بیمانه که پیگمنت های هورمون های نباتی که به اندازه کافی و قدر کافی در نبات بیوسنتز میشه موجود است یا موجود نیست. این تمام پروسه های هستند، فاکتورهای هستند، فاکتورهای داخلی و خارجی که پروسه های داخلی نبات را زیر تاثیر خود تحت تاثیر خود در میاره و به این طریقه نمو و انکشاف در نباتات کسی کنترل میکنه. این چیزی که در ویدیو روش بحث شد مراحل مختلف انکشافی نباتات بود. یعنی مراحل مختلف انکشافی نباتات را در نباتات میشناسیم که مرحله امبریوجنیس است که حالا نبات در حالت امبریونیک است و چگونه به امبریو تبدیل شده، از گمیت ها به امبریو تبدیل شده. جرمینیشن است، شدن تخم هاست، نوجوانی نبات است، اعضای روتینگ و شوتینگ به وجود آمدن اعضای نبات است که اعضای جسمی و جنسی به وجود میاد. جنسیتش تغییر میشه، گل ها میکنه، گل میکنه، میوه میگیره، میوه پخته میشه، تخم میکنه و به پیری مواجه میشه. این نبات پیر میشه. تمام مراحل که نبات طی میکنه کلش به نام مراحل انکشافی نباتات یاد میشه. میوه چه رقم وجود میاد، چه رقم انکشاف میکنه، کدام مراحل دی طی میشه و کدام فاکتورها ضرور است که ما در ویدیو روش بحث کردیم و در ویدیوهای بعدی روی موضوعات مرتبط به نمو انکشاف نباتات بحث میشه و مورد بحث قرار میگیریم.